خب سلام دوستان، خسته نباشین، صبحتون بخیر. صحنه خیلی قشنگ. اینا طوله. میدونم فردا بوشن اگر خیلی بد ولی خب تعداد سوالات زیاده و نمیتونم به همه خب سلام دوستان، خسته نباشین، صبحتون بخیر باشه انشاءالله. خب الان ساعت 4:31 بامداد هستیم. تازه زیرنویس ویدیو تموم شد و احساس گرسنگی میکنم و میخوام به یکی از مغازه ها برم و غذای مخصوص ایرانی ها رو بخورم. حالا من اسم غذا رو نمیگم چون اکثر کشورها از همچین غذایی بدشون میاد. خب با ما همراه باشید. پیش به سوی یکی از غذاهای معروف ایران. ولی خب دوستان واقعا نمیتونم از اون غذا فیلم برداری کنم. حالا دوستان ایرانی دلیلشو میدونن. به سمت راست و ببینیم کجاست دقیقا. فکر کنم همین. حالا دوستان مغازه هم بسته بود، تصمیم گرفتیم که یه آشو یا حلیمی بخوریم. این ماشین هم چی میبینی اینجاست، برای به عنوان تاکسی کار میکنه و به سمت اصفهان حرکت میکنه. ما واقعا امشب قشنگه. حالا خودتون نگاش کنید این چقدر قشنگه. صحنه خیلی قشنگ. بازم نگاش کنید، فایده نداره اینجوری. حالا دارم جلوتر. دوستش دارم من دیوانه، دوست دارم من خوشگله. اینم واقعا امشب زیبا شده، خیلی قشنگه. ما هم ما رو بیارم نزدیکتر. خب من برم بگیرم بخوابم تا فردا صبح دوباره برم وسیله هایی واسه خونه پیدا کنم، ببینم میتونم پیدا کنم یا نه. خب الانم دقیقا ساعت 4:30 بعد از ظهر اومدیم داخل کافه همیشگی و یه دونه قهوه بود. اینا طوله.
شیش ماه خوشیمونی ریزن دوباره دوستان واقعا نمیدونم مثل مشکلی دارم چی داخلی این سرمه چی اینقدر من وضعیت میکنه. حالا هم به یکی از رفقاب زنگ زدم که بیاد و منو بیمارستان واقعا نمیدونم یعنی امونم رو بریده سر ریزه امروز بدتر شد شدتش بدتر شد میترسم تومور سرطان چیزی داشته باشه. اینم اومده آره من برم بعد. حالا گفتین چرا فشار خون و این چیزا نمیگیرن، اینم دستگاهش فشار خون و این چیزا هم اندازه گیری میکنه. سردرد امونم رو بریده. داخل بیمارستان هم انگاری دیدم داروخونه دیدم این قسمتی. دوستان حالا واسه من یه مسکن نوشته که مسکن رو تزریق کنم، ولی خب من از بس که مسکن تزریق کردم واقعا دیگه خسته شدم و واسه سلامتی من خوب نیست. برای همین گفتم مسکن رو تزریق نکنم، ولی بذاش فردا پیش یه متخصص برم و یک MRI یا CT اسکن واسم بنویسه ببینم واقعا دلیل این سردردم چیه. آسمون رو نگاه کنید چقدر خوشگله. انار کیلویی 20,000 تومان. حالا این منطقه کلن با وانت به صورت سیار میوه میفروشن. حالا خودتون هم لایه نگاه میکنید تا اون ته همینجوری ادامه داره. نارنجی واقعا هم هوا خیلی سرد شده و امروز هم کلا وقت نکردم برم وسیله گرمایشی خریداری کنم. میدونم فردا امشب یخ میزنم یخ. متاسفانه شهربازی هم که روبروی این پارک تعطیل شده و دلیش هم نمیدونم و بچه ها هم با حداقل امکانات دارن بازی میکنن. امیدوارم که شهربازی حتی زودتر هم باز بشه. صدای آزاردهنده تاب‌ها رو نگاه کنید واقعا. صاحبش خوش کنید.
آره حال دروش بدستی بچه یک تشب کش بیاد تشب کش این قهوه کافئینش بیشتره نه؟ هر کی این فایر به بهشت اسبار گلدش بیشتره یا کلاسیکش؟ کلاسیکش بیشتره. کلاسیک بیشتره بود تلی. حالا کجاش بهتره از نظر کافئین کجاش تازه که منم مجیز کانال دفعه کانال دارم که برو اینجا راحت باش بسر آیا قهوه‌ای و یه بومت برم بهشت اسباب بهشت اسباب این برم بودم که نونو بهشت اسباب برم وای یا بلانی شب عید رو ببر اینا اونا نیست اینا 18 اونا 20 اینه نگیریم نشیم ما بچه یکی از آیه‌های قرآنه. یا سه تابلوی که چهار بود سوره‌هایی که فضای سنتی داره و موزیک سنتی هم پخش کنه که متاسفانه چیزی کپی رایت خره نیستم پخش کنم موزیک ولی خب داخل گروه واتساپ قرار شد. یعنی یکی از روستاهای شمال ایرانه نشونی سماور واقعا سماور چه حالا سایه هم بریزیم جا پرسش هم نه بیشتر دن 750 همون کلا خوبی نماز شاله ایدم 850 900 800 چند خوراک هم 230 35 چه
هستی داره طرف چندی بخوره هر چقدر بخوره موقع کنیش نبارم همه شور نخوستی آن زلیلی بوانده هنده خدای عالیه آبار کنم سنیو؟ بذار تو ادویه مخصوصی تو چی کار داری چه؟ تو فقط بخوا و چه؟ نه بزن نه خوام بیزی نویسش کنم نه نیبو کمو ادویه کار مخصوصی کنی یا یا ادویه زنو من بدونی که ادویه چی میچه زیری وقت کنید و ادویه مخصوص کنم یا راز کار جا باز یعنی یه از ما دازی یه رند پیش بیاریم حالا اینونا رفیقم که منو بو بیمارستان ایستی و موقعا دمش جه قیمت شو هم نپرسیم چه سقده و بیه هم فعلا نوش زوم کنیم و بعدش هم لباسمونه بشونیم 30 صبح و هیچ فردا تازه اینه فرزنی همزه یه از همکارون و گو نیترم فردا برم مدرسه و اگر امکانش هسته با ماشین خود فردا هم دوباره معلمانه و مدرسه بود من اگه اون باشه اشکالی نه آره تازه خواهرم زنگ زی اصلی یه واسه شون سید غذا درستی کنم الان داماد اومره غذا نورده ولی خب متاسفانه نیترم باش کن مردم دیگه حالا این دابه هم در بزنم از اون 13 نفر غذا درست شده میتونم اصلا درست شده خواهش معلوم خب برنز poi Berenzi بعدش نو گوشت سخت‌چرده یا نظر یا پذیرو نمیدیسه این انگازا سلام بریزن
یا فسنجونه. حالا واقعا عطر و بوی خوبی داره. تمام یه سنه چقدر سیتروس شرد سیمینگایی مون ده نفره. یه سالاده که این ریزیمیش خب این مردم بیا بشین تا بزار. خب مشغول غذا خردل میرم که صدای دن پیج ایشناک اومده که مشغول جارو چردن و تمیز کردن خیابون بیه و دیرم واقعا غذا اضافه بونش بود کرد و من یه تیمونی غذای خردل ولی خب نخواست اون خزارت بکشن یا هستی فیلم نگرفتم. حالا مقدار غذا هم اضافه اومده خانزم شوکین هم بایم شده منم کسی نتیایی که نام رفته جری یا کسی که بی خانمان بود و اینو نبرمش چون واقعا حیفی بود یخسال نه رو بی ترسان خراب بود. آیا که این مرد همونه بیا؟ بخش واقعا گوشتر حیفه این گوشت اینه نخم باید دست خرده و آیویو پینش کنه آیفه مرده دیگه نه نه یه سوهر شدی نه از آن میدونی بزنیم ایش سیده باید راست وای وای بیده همینه نگیم Wow.
parçaya heyetler güç olmuşum. قدانه بردم داد شاید چند تا کارتون باشی داخل پاک بیره حالا بیام لباسه بشورم فردا هم آمارا بکن برم خسته ما یعنی واقعا خسته و بیام Lekin faydalı tanım şehirde ağla. Şiar bireyine de o. با شامپو بریزم ای بهترین میمون خب
میخوام برم یه دوش درست حسابی بجورم برشم بیام سوالات شما بینندگان عزیز پاسخ بدم. خب سلام مجدد خدمت همه بینندگان و دوستان عزیز. دوباره ازتون تشکر میکنم که از این کانال و من حمایت میکنین و با پیام‌های محبت آمیزتون به من انرژی میدین و بی نهایت سپاسگزارم ازتون. خب امروز چندین نفر گفتن که خودت تنهایی نمیتوانی جلوی بقیه کانال ها رو بگیری که از کودکان سوء استفاده نکنن. حق با شماست، من نمیتونم، ولی خب شما بینندگان عزیز میتونید. وقتی چند نفر، 1000 نفر، 2000 نفر اون کانال ها رو گزارش کنن، داخل کانال ها کامنت عدم سوء استفاده از کودکان رو بذارن، دیگه شاهد سوء استفاده از کودکان و آزار اذیت آنها نیستیم. حالا سوالاتی که پرسیدین جواب بدم. آیا کودک ربایی در ایران آزاد است؟ نه. کودک ربایی در ایران یک جرم بسیار بزرگیه که مجازات سنگینی هم داره. خب یک نفر نوشته سلام، من از نظر دادن در مورد ویدیوها منصرف شدم زیرا شما هرگز به سوالات من پاسخ نداده اید. خب دوست عزیز، واقعا من ازتون معذرت میخوام، ولی خب تعداد سوالات زیاده و نمیتونم به همه سوالات پاسخ بدم. حالا اگر سوالی دارین دوباره بپرسین و حتما به اون سوال جواب میدم. طلاق دادن زن برای مرد در اسلام بسیار آسان است. خیر، همچین چیزی وجود نداره و موقع طلاق گرفتن قانون و دین اسلام طرفدار زنه و سعی میکنه که حق و حقوق زن رو از شوهرش بگیره تا زن آینده تضمین شده ای داشته باشه. نرخ بالای فقر در ایران در کنار بیکاری بالاست. خب بله، نرخ ببخشید است. خب نرخ بیکاری در ایران واقعا نمیشه گفت بالاست، ولی تورم بالاست. نرخ تورم بسیار بالاست و حقوقی که میگیریم پایینه. خب دوستان، ادامه سوالات. آیا کانال پلرت زلیه؟ بله. آیا کانال های برف یا همون افشین زلیه؟ خب من راهنماییتون کردم که چه کانال های زلی هستن. امروز چرا ژاکت نمی پوشی؟ در طول روز واقعا هوا گرمه و شبا یک ذره هوا سرد میشه و فعلا نیازی به لباس گرم نیست.
خب گفته آیا می توانید با مخاطبان بگویید چه برنامه‌های اجتماعی در ایران وجود دارد؟ برنامه‌های اجتماعی نمیدونم، برنامه‌های فضای مجازی منظورتونه؟ خب همین اینستاگرام هستش، تلگرام هم هستن، ولی اینا فیلترن و برنامه‌های ساخت خود کشور ایران هم میتونم به روبیکا، شاد و بله اشاره کنم. آیا شوهر حق دارد زن و بچه خود را با آوردن زن دوم بیرون کند؟ نه، حقیقت نداره. زن در هنگام طلاق جایزه‌ای که شوهر به قیمت عروس خریده است و همچنین تمام هدایا و طلاهایی که برای عروس به او دادن را میگیرد. بله، زن این حق داره که به غیر از مهریه‌اش جایزه‌ای که خریده و تمام هدایاهایی که شوهرش بهش داده رو با خودش ببره. خب بازم درباره کانال پلرت پرسیدی. خب دوستان واقعا نمیدونم چند بار بگم، این کانال واقعا جعلیه. خب والدین اغلب به دنبال فرزندان هستند. سناریوی اون کانال، فیلمنامه اون کانال هستش. خب سلام عمران، درباره اوکراین چه میدانید؟ خب کشور اوکراین راستیات چیز زیادی دربارش نمیدونم، ولی خب میدونم که چند سالی هستش درگیر جنگ و امیدوارم که این جنگ چه در اوکراین، چه در روسیه و چه در سایر کشورهای جهان تموم بشه. من از هیچ دولتی، از هیچ کشوری طرفداری نمی کنم. من فقط دلم میخواد که مردم جهان داخل یک صلح آرامش قرار بگیرن و شاهد کشتن کسی نباشه. خب نوشته کدام کانال ها قابل اعتماد هستند؟ خب کانال هایی که داخلشون دعوایی رخ نده، کانالی که داخلشون از بچه ها سوء استفاده نکنن، به این کانال ها میتونین اعتماد کنید. خب نوشته چرا جواب نمیدی؟ آیا سخت است؟ خسته شدن از تماشای کانالی که نمیداند چگونه فالوورهایش را راضی کند خسته کننده است. خب دوستان واقعا من تمام نظرات شما رو میخونم و متاسفانه وقت نمی کنم که به زبان خودتون جوابتون رو بدم. اگر به فارسی میشد چه جواب داد واقعا راحت بودم، ولی نمیتونم چون فکر میکنم زبان فارسی رو بلد نیستین و نمیدونید چگونه اونو ترجمه کنید. خب درباره زندگی شخصی پرسیدن، گفتن برادر شما متأهل هستید یا ازدواج نکردید؟ خانواده شما کجا هستند؟ فکر کنم این بیننده، این دوست عزیزمون تازه وارد کانال شده و از زندگی من چیزی نمیدونه. من مجرد هستم و
به خاطر مشکلات و اتفاقات خاصی که توی گذشته برام رخ داد. حدود 1 سال خورده ای هستش از خانواده طرد شدم و الانم دارم تنهایی زندگی میکنم. نشسته شما ایرانی ها اینقدر چای می نوشید؟ بیشتر چای سیاه دوست دارید یا سبز؟ خب این عادته، بیشتر بر حسب عادته که ما اینقدر چای میخوریم. یعنی زمانی که ما بچه بودیم و چای رو شناختیم و تونستیم چیزی بخوریم، شروع کردیم به چای خوردن و تا آخر عمرمون. حتی روزایی که واقعا خیلی گرمه، تنها چیزی که برای ما ایرانیا خوردنش لذت بخشه همین چاییه. خب آیا از تخت سفید خود استفاده می کنید؟ چون من نمیبینم در کلاس درس استفاده کنید. من موقع تدریس فیلم برداری نمی کنم و سعی می کنم که تمام هوش و حواس خودمو وقف تدریس کنم که خدایی نکرده دانش آموزی لطمه بیادیش نزنه و از این رو از نحوه تدریس خود فیلم برداری نمی کنم. خب حالا من چون فردا باید زود بلند شم و برم مدرسه، یه سال آخر رو جواب بدم و برم استراحت کنم. رندوم میارم ببینیم کدوم در میاد. خب سلام امران، میشه لطفاً معنی عشق رو تعریف کنید؟ متشکرم. خب واقعا چجوری من بگم عشق چیه وقتی به نظر من عشق زمانی به وجود میاد که فکر کنی دیگه بدون اون طرف زنده نیستی، نمیتونی زندگی کنی و بعد از رفتن اون احساس پوچی میکنی، فکر میکنی فقط جسم داری و روی داخل بدنت نیست. این سوال واقعا کلی هستش و نمیتونم بهش سوال بدم، این جواب بدم. یه سوال دیگه هم بخونم، رندوم بیارم واسه تون. خب اینا که من خوندم سوال نبودن. حالا این بچه ها چطور چیزی یاد میگیرن؟ به نظر میرسد فیلم برداری به نفع معلم است. من حدود 4 ساعت خورده داخل مدرسه تدریس میکنم و از این 4 ساعت حتما یه وقفه در کلاس ایجاد میشه که بچه ها استراحت کنن، شاد باشن و از درس زده نشن. من اون تایم کوچیکو از شادی بچه ها، از نحوه رفتار خودم با بچه ها فیلم برداری میکنم و بهتون قول میدم که ضربه‌ای به یادگیری بچه ها نزنم و نمیزنیم.
ام. خب دیگه امیدوارم که قبل از هر چیزی باید دوباره ازتون معذرت خواهی کنم که نتونستم به سوالات بیشتری پاسخ بدم. امیدوارم که هر کجای جهان هستین، داخل هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی بدون مشکل و شادی داشته باشید. همتون رو دوست دارم. خدا حافظتون.